زندگی نو. درامه رادیویی BBC. مینا در اثر بیسوادی و اشتباه پدرش نزدیک به مرگ شد، ولی خوشبختانه به اسرع وقت به کلینیک رسانده شد و نجات پیدا کرد. زمانی که گلاله از این موضوع آگاه شد، گفت آوردن نسخه مریض دیگر برای مینا توسط پدرش یک درس بزرگ در زندگی برای وی خواهد بود و دیگر هیچگاه مانع تحصیل دخترش نخواهد شد. از سوی دیگر شمس و لالباس نزد مجید آمدند. بیایید بشنویم که موضوع از چی قرار است. السلام علیکم خلیفه مجید. و علیکم بسلام شمس. لالباز بیادر مانده نباشین، خوش آمدین، بیاین. امروز روز هفتوی دیده دمی پیتو دان قلا برآمدم که یک ذره کار کنم. خوش باشی مجید. از این که بعد از بسیار وقتا در دکان نجاری دیدم بسیار خوش شده. در پناه خدا باشی لالباز. کلانا گفتن که دوست تو کسی است که در خوشیت خوش شوه و در غم جگرخون. چطور که سونا گذرتان شد؟ از ما پرسان نکو، از شمس پرسان کو، او کتت کار داره. من متفالتو آمدم. آقایم راست میگه. من میخوایم که برای کتابخانه مکتب دیبالا انواری بسازم که کتاباتش منظم چینده شوه. خودت خو نجار هستی، همی کارا بکو. این کار خبرت میکنم، چرا که کسبم است. مگم باید سر جوره و چوبش گه بزنیم که جور میاییم یا نه؟ کاکا ما خو پیسه پیشم نیست. چیزی که از مردم جمع کرده بودیم در خریدن کتاب رفت، یک کمکش مانده. شمس راست میگه. من شاید هستم که پیسا زیادش در خریدن کتابا رفته. بگی یک مردی که از امی اجورش تیر شو. او بچه شمس، برو که من از امی اجوره تیر شدم. مگم چوب و میخ دا چیز دیگه کار است نه؟ خیر است کاکا مجید، امو غم چوبش هم تو بخو. اگر کتابخانه جور شوه برای مجیب هم آسانی میشه، چرا که کل ما در یک مکتب سبق میخوانیم. گپت خوب جای است، مگم وقت چوب ندارم که انواری ازش جور شوه. یک کار دیگه میتونم که براتان بکنم. چی کار میتونی بکنی؟ اما تو که لالباز گفت از گرفتن اجوره تیر میشم، چوب پیدا کردنش دیگه کار شماست. الا شازی خوار، ناق خودت عذاب کردی. هیچ حاجت چای آوردن نبود. صدقه سرتان یک گیلاس چای چیز که دست آمد شوم. ما را دیدار خود دکار است. بیا بیشی که ببینیمت. قربان دیدارتان، خوش آمدین. خبر شدیم که مینا بسیار سخت ناجور شده. با پرسانش آمدیم. حال چطور است؟ بیربانی خدا حال دمش راست شده. مایی بیا لگه که چای بگی. بچه برو، خوب شد که از سرش به خیر تیر شد. زنده باشی، خدا طرف آل اولادتان شمال گرم سرده نبره. کم مانده بود که دخترم از دستم بره. نگفتی که یکی و یک دم مینره چی شد که سرعدش تا کلینیک رسید؟ هیچ پرسان نکو، از دست مجید شد. دوای غلط سر دخترم خوراند و هم اساسیت کرد تمام جانش پت کشید و نفسکش در گلونش قید شده بود. خودت یک زن هستی که دست خیر داری و دایم که دیدگاه کمک میکنی. اگر نه تا جایی که ما شنیدیم اساسیت زود از بین میبره. غطای راست میگه. همی که کارخانه روبسازی رو جور کردی و کل مارسای به تنخواه ساختی، خدا خوبی دادم رایت آورد. تنخواه را که میگیرین از اولی قف دست خودتان میگیرین. من خواهم قطانستم که رایش جور کنم. اموام کلان کار است. در این زمانه که کسی در قصه ای گپ است. اینه میوگه که ما و شاپیره گهت خریدیم. بگی به می نبتی که دلش به حال شوه. من میگم خدا کمتان نکنه. در یاد خدا باشید. ناظر، حتی چشمای نابینایی چطور کراچی را پیدا کردی و میتوانی؟ سکته کراچی دواندنم شو ماجه بین و مور شو بین. تو اینجاسی من میگم که اگر رقم تاریکی چشمایم کم شد. ایگه پاره بان گفتمت که کراچی را چه قسم پیدا کردی و کجا دوانده میبری؟ صدقه دواندن و تپاندن شو ماجه بین. ناظر اما چه یک آدم موشار و روشندل هست. امیه لازم امتحان بگی کراچی دواندن چی میکنی؟
که در 30 ثانیه سوراخ‌های آشپزخانه را پیدا میکنم و برای موشا زار مندازم. اما تو خیال کردی تو راه راست دیده نمیتونی سوراخ‌های موش خود جایش بود. ناق لاف و پتاق نزن. صدقه لاف و پتاق شوم. باور کو همی که دستم ماز شور دادم کراچی را پیدا کردم. باز از بوده که شیشه دلکای پای قلنج پیدا نکنه در راه گتش کردم. تو مرا خیال کدام نافهم کردی چطور؟ تا حال پای کس را دیدی که قلنج بگیره؟ از زود شو بگو که در کراچی چی کارت بند است؟ صدقه بنده چی کارم شو ماجبین؟ راست میگی پای قلنج نمیگیره. کدید مزاق کردم. کراچی را از نمی راه پس میکنم که در برف و باران زنگ نزنیش. از دست کارهای تو آدم کم میمانه شاخ بکشه. میگه چشمایم نمیبینه مگم کراچی را میبری. از کبر و غرور بینی تب را پف میکنه باز میری گدایی میکنی. صدقه گدایی و نوایی و چارپایی شوم خود حرکتی بینی پف میکنم. چرا که من روزانه خروار پیسه را به غریبا خیرات میتم. خودم چطور گدایی میکنم؟ بس تعریف ناقطه یک جای دیگه کو. امروز از دست تو پیش خاله رابیه گل در یک پیسه سیاه شدم. میگفت ناظر از نسیم خیرات گرفته. صدقه خیرات و زکات شوم. این گپ دروغ است. تو سر ناظر داور نداری؟ نه ندارم. اگه بار دیگه کسی دست ما گرفت و این گپ ازد یک سر دو گوش از خانه ات مبرایم که بیغم شوم. ما میگم الهی شکر مینه دخترم که تو بخیر جور شدی و ما را از سرگردانی کلینیک رفتن و شفاخانه رفتن خلاص کردی. بیا که سرک تپچی کنم. اخ کل آقای خود. الله آقا ما بسیار خوش شدم که خانه آمدیم. بخی از دست ناجوری دلم تنگ شده بود. میگفتم چقدر باشه که جور شوم. ما شکر میکشم که خدا دخترم عمر دوباره داد. تا او روز رودایم سر خار بود. هیچ در خیالم نمی آمد که از این خطر نجات پیدا کنم. راست میگی بابا. بعضا بودم که پرسان نکو. خدا خیر بده دکتر صاحبه که غم ما خورد و دوایش فایده کرد. اگه خدا ناکرده تو را چیزی میشد دل پدرت میترقید. دلت نترقه مجید. از این با دوش طبیعی نزدیک بود که در یک غلطی دختر در او دنیا رایی کنی. گپت بجای از شازیه. اما غایت از پیش من کلان غلطی شد. هرچی که ملامت میکدین با قبول نمیکدم. مگم حال میفهمم که براستی لش کردن ما بی جایی بود. اگه امو دوا یکم دگم خطرناک می بود معلوم دار که ما جور نمیشدم. ای کلش از دست بیسوادی است. هنوزم تو محکم هستی که دختر مکتب نخوانه. این خوب شد که نتیجهش به چشم سر خود دیدی. اگر خدا فضل نمیکرد و وقت غم می نخورده نمیشد حال دختر از دست ما رفته بود و در سر خود میزدیم. خیر باشه. حال خوب خیر دل شد. باش که از این با طاقت مرا مکتب رفتن میمونه یا نه؟ آه گل پدر بیغم مکتب برو. با شرط که سبق بخوانی و روزگومی نکنی. معلوم دار که سبق میخوانه. چرا روزگومی کنه مجید؟ تو هم عجب گپایی میزنی. بابایم راست میگه آقا. ما قول میتم که هر روز سبقای ما میخوانم و کار خانگی ما میکنم. چرا که بسیار پسمان شدیم. برو از تو ما اجازه در اجازه است. از همون قایتی که ناجور شدی قدر درس تعلیم مفهمیدم. کلان‌ها گفتن که سخن شنیدن مایه دولت است. مگه میایار گلخان به چه فتح خان گوش خود کر انداختن. هرچقدر که اختار دادمش چوبتش خراب نشد. بهتر همیست که از دیگر آقا بشه بخورم. امید او بچه جان داد تو را میگم کتی دیگه اشتکای کرد پیش ما بیاین. خیرت باشه کاکا سید محمد. چی کار داشتی کتی ما؟ خوب پوره کار دارم بتان. او نه او عیال گلخان به چی فتح خانه میبینین؟ کاکا سید محمد امو میگی نه؟ شاباس خودش هست. مرو بالا گفته صدایش کنین. بگوین مرغ بیار برای ما. پشتش بدوین خیلی خندی کنین سرش که دلش از زندگی سیاه شوه و دیگه کلانکاری نکنه سر ما. صحیح کاکا سید محمد. عجب گپی زدی. خوب ساعت ما تیر میشه. یارا آفرینیتان. من میگم که بیشک به جایی با گفت و گپش نبستیم. حالا دیگه نمونیم. راستی نگفتی کاکا سید محمد که تو سر عیال لالا گلخان قار استی؟ پشتی گپ نگردیم مید بچیم. شما تجربه ندارین.
اگه بگویم سر و بر از یک چیزها را نمیفهمم. خیره کاکا صد محمد، تو بگو خواه یک کمی کلیم و کار میکنه. یک زنی است که آرامی مردم خوش نداره. نو دقیقای تا دل داره که زنها اشت کنه که در روی شوهرهایشان بخیزن. خیلی تو که از عقل داری دمشه بگیری. من بسیار گفتمش که از این کارهای خود تیل شد، مگم قبول نکرد. این حال ما ایراش نمیدم تا که دلش از کارهای سیاه نکنم نمیماند. سعید خودت که میگی این اما میریم از پشتش اقدر جورش بدیم که خودش توبه کنه. خانه نو، زندگی نو. درامه رادیویی BBC. ماجبین بالای ناظر قهر بود که چرا خود را نابینا و نمود کرده و از مردم پول خیرات میخواست. ناظر سخن او را رد کرده و گفت او همیشه با فقرا کمک می نماید. از سوی دیگر نرگس در قریه روان است. اطفال بالای وی تمسخر کرده خنده کنان و اشقلاق زنان او را دنبال می کنند. بیایید بشنویم که قصه از چی قرار است. او بچه او نه خاله مرغولا آمد الان نماننش از پشتش بریم. خاله مرغولا تو رو میگم ایسا سایکو نه دگاه مرغ داری؟ امید چرا ای قبی ادب شدی که مرا خاله مرغولا صدا کنه میری؟ یک ذره بشرم. چرا بی ادب باشم خاله مرغولا؟ من رو جنیدم که تو به مردم مرغ میدی. ایره بگو که دگاه مرغ داری یا نه؟ لا حول ولا قوت الا بالله. چطور چشم سفید استی امید؟ بجایی که سلام بتی و احترام کلانا را کنی کت دیگه اشتکا دسته یکی کده مرغوالا گفته از پشت ما میدوی؟ پشتو گپا نگرد خاله مرغوالا. اگه دیگه مرغ داری فرمان بته. برو پشت مرا الا بتی نا قصاب ما خراب نساز که باز میزنم تا. چرا حسابت خراب نشه خاله مرغوالا؟ ما کدام گپ خراب نگفتیم. اما که گفتیم اگه مرغ داری فرمان بته. اما مرغ آمده بود که برای خانواده غریب و بیچاره کمک شد. دیگه مرغ نیست که برای شما بتم. برین دیگه ساتیری تا نکنین ناق پشت من نیاین که بیخی حوصله ما سر آوردین. حالی ناق چرا خال مقال میکنین؟ ما هم غریب و بیچاره هستیم. خیر از بر ما مرغ بده. الا چطور دیده درای هستی؟ کتی کارای بیخی اوش از سرم رفت. تواری اولاد خدا با کس نتا. گم کرنگتا از پشتم نیایی. اگر نی یک راست در جان مادر و پدرت میرم و دگیر میتمد. نه مرغوالا چرا گرفتی؟ بیا به ما مرغ بده. السلام علیکم ثمرگل. مانده نباشی، چطور هستی؟ مرا قولته. و علیکم السلام. زنده و سلامت باشی خلیفه مجید. شکر خوب هستم. خودت چی حال داری؟ با دعای سرت اینم تو که میبینی. ایره بگو که چطور سن بازار ولسوالی آمدی؟ انشالله خیریت خواه است. خیر و خیریت است. برای دخترکم یک چند من کتابچه و قلم خریدم. عجب است. تو هم کارهای سرچپه میکنی مجید بیادر. مردم در سر سال کتابچه و قلم به اولادای خود میخره. مگم تو در آخر سال که سبقات آخر رسیده ای کار میکنی؟ گپ تو هم بجای است. این گناه خودم است که امسال دخترکم مینره نماندم که مکتب بره. چرا که من مکتب رفتن دخترها را خوش نداشتم. فکر میکردم که رفتن دخترها با مکتب شرم است و مردم خنده میکنه. خیال دیگه چرا برش کتابچه و قلم ها را خریدی؟ والا چی بگویم، حال دیگه او آدم نیستم. فکرم بدل شده. خی مبارک باشه. نگفتی که یک و یک دم چطور فکرت بدل شد؟ اگر راست بگویم سواد بسیار خوب چیز است. مال ده فایدهش فهمیدیم. یک چند روز پیش دخترک مینه بسیار سخت ناجور شده بود. خدا شفا بتش. حال چطور است؟ چیز خوب شده یا نه؟ حال شکر خدا جور شده. مگم از مرگای مرگ برآمد. چرا؟ دخترک چی ناجوری داشت که با گفتی خودت یک خطرناک بود؟ سینه و بغل شده بود. باز دکتر برش نسخه داد.
پور دواخانه بردم که دوایش بگیرم. از دست کسامم خراب بود که در دواخانه والا غال مغال کردم. با جایی که نسخه دخترم بگیرم، نسخه یکی دیگر به نام راشد نام گرفتم. خب حتما رفتی از دیگه دواخانه دوای نسخه راشد نام به دخترکت خریدی. چطور؟ دخترکم که دوای راشد حساسیت کرد. این سردش نمار کسید. اگر در سر وقت کلینیک پیش دکتر نمی بردمش، خدای ناکرده میمرد. بیبیانی اگر تو سواد می داشتی و نسخه را خوانده میتونستی این کار نمیکردی. تو تنها به دخترک تاوان نرساندی، به او راشد بیچارم ضرر رساندی. خدا میفهمه کی بود. هیچ سر و درکش معلوم نمیشه. ماجبین خیریت خواه است. دروازه قلار از خاطر چی واکدی و بیرون سیل داشتی؟ در خانه مدس آمده بود. از پشتش بر آمدم که ببینم کی بود. چی میگی تو؟ دز آمده بود؟ از روی چی میگی ماجبین؟ اونه برو خرج خانه ما رسی که دانه خوراکه نمانده. چیزی که بود و نبود که خود برده. نخواد که دز آمده باشه ماجبین. اگه دوز می آمد خام کل مال خانه را می برد و ما خبر می شدیم. اون اگه باورت نمی آیه خرج خانه رسی که هرچی که دگیرش آمده پشت کده برده. چند وقت پیش ناظر یک عالم سودا از روغن و برنج گرفته. هرچی که در زمستان کار بود آورده بود. من خودم در خرج خانه جای در جای کده بودم. مگه مال یک ذریشم نمانده. راست میگی ماجبین؟ از چی خواهید پدر که برات میگم هیچ باورت نمیایه. الا مرا خوب بیخی ترساندی. اگه تو شده باشه معلوم دار که دیگر روز خانه ما را پشت کده خواد برد. معلوم دار که میبره. حال دوز رای خانه ما را پیدا کرد. امروز مال مرا برد. دیگر روز اگه اوش خدا نگیریم مال خانه تو را میبره. حالی چطور خود شد؟ به نظرت که خرچ بچه تو را کی دوزی کده باشه؟ حالا که میفهمیدم چی غم بود گلالای خور. موندمی چست و فکر استم. گرچه تو میشه باید سر و درک ای گپ معلوم کنیم. معلم صاحب زلشت السلام علیکم. شکر که آمدی. و علیکم سلام. مینه جان آمدم. حال چطور استی مینه؟ ناجوریت خوب شده یا نه؟ شکر از او خواهد که خوب شدیم. باش که ببینم ما جوشش بر چای بیارم. نه چای نمیخورم. کتابایت از بکست بکش که سبق خواندن شروع کنیم. خوب سیست معلم صاحب. اجازه است که اول یک چیز را نشان بدم با سبق بخوانیم. اینه. اوهو مینه این قلم ها و کتابچه مقبوله کی برات خریده؟ آقایم از بازار ورسوالی برام خریده. آقایت بسیار کار خوب کرده. تو هم صحیح نگاهشان کو که کنده و خراب نشن. همه تو میکنم. راستی معلم صاحب آقایم گفت که ازی باید مکتبم رفته میتانی. راست میگی؟ کتیت مزاق خو نکده؟ نه مزاق نکده. راستی اجازه میده که ما برم. خیلی بسیار گپ خوب است. تو هم سابق کده زیاد فکرت اسون سبقایت بگی. فکرم میگیرم. بابای مام داره ممی گپ میگه که سبق خواندن بسیار خوب است. بابایت اصل گپ میزنه. کوشش کن که پس بخیر شامل مکتب شوی. سیست معلم صاحب من از این بود سبقای ما به شوق میخوانم. راستی اگه مکتب میرفتی تنهایی نرو. آقای تکتت ببر که دازیری شاملت کنه، چرا که بسیار وقت غیر حاضر بودی، محروم نشده باشی. دنیا گذران و کار دنیا گذران خوش پیر شویم ای یار جوان. پدر صدقه من نغمه سرای دل عاشق پسران. نسیم بیادر از چی غاید که در پشتت روان استم؟ دل بیغم باید میخوانی و خوشحال هستی. کاش که مام تو آره دل خوشک میبودم. شمس بچو آدم باید کوشش کنه که دور زندگی را با خوشی و خنده تیر کنه. غم درونی به درد نمیخوره. فدای چوم. ای گپ خراس میگی. کاش که مام جنجال نمیداشتم و مثل تو خوشخوشان میگشتم. پدرها را صدقه
یک رقم فرمود معلوم میشی. چی شده که حسرت مرا میخوری؟ بسیار وقتا شد که پشت یک کار گرفتیم، مگم گاهی یک جنجال پیدا میشد اما بینش گاهی دیگه همین گپ مرا جگر خون ساخته. او جدت صدقه، این کار جنجالی چی است که تو را پریشان ساخته؟ بگو، میشه که چاریش پیش لالایت باشه؟ او نه، اما کار کتابخانه مکتب است که ما موجی برچی تپ و تلاش میکنیم به سر نمیرسه. به صد خوری کتابایش پورا کردیم، مگه مال پیسه نداریم که برانواریش چوب بخریم. او پدرار صدقه، تو خو زیاد پیسه جمع کرده بودی، خو از امو بخروز آور. کاش که از او پیسه میماند، حالا بیغم سر خلیفه مجید انواری میساختیم. حال خود مجید چوب نداشت که کمک کنه؟ چرا که مجیبم خودمون مکتب شما سبق میخونه؟ نه، او چوب نداشت، مگم کت ما وعده کرد که اگه چوب پیدا کنیم انواری را بی وجوره میسازد. والله من میگم بیشک مجید کتمی دل کلانش بادار صدقه. تو کو که یک کرد کت کلانای شورا گپ بزن. گپ زدن کت کلانا چی فایده میکنه؟ فایده شمیست که اجازه بتن چند نفر یک جای میشیم، یک درخت خشک از جنگل میزنیم، اون غم انواری خورده میشه. خانه نو، زندگی نو. درامه رادیویی BBC. ثمرگل در بازار ولسوالی با مجید روبرو شده و میگوید دیگر اشخاص در آغاز سال تعلیمی برای اطفالشان کتابچه و قلم خریداری می نماید، اما برعکس مجید چرا در این آخر سال با دخترش کتابچه و قلم خریداری کرده است؟ مجید میگوید که او در جیجان سال دخترش را از رفتن به مکتب باز داشته بود. از سوی دیگر اهالی قریه در شورا با هم جمع شدند. بیایید بشنویم که به چی منظور گرد هم آمدند. ملاسه خیریت باشه، چطور که امروز نفرای شورا را جمع کردی؟ خیر و خیریت از سرور خان. به عزت باشین که در شورا رساندین خدا. امروز از خاطر یک کار نیک گپ میزنیم. درست است ملاسه، در کار خیر و کار نیک عجله به کار است. گپت بجای از باب اصلا. او روز شمس بچه لالباز آمده بود که اجازه بگیره و یک درخت خشک جنگل قطع کنه. باز من برش گفتم که اجازه را باید کل نفرای شورا بده، با یک نفر نمیشه. خودت رئیس شوراسی ملاسه، حاجت دیگه نبود اجازه میدادی. سلامت باشی سرور خان. درست است که من رئیس شوراستم، مگم به حساب کارهای قریه نظر کلگی شرط است. نگفتی ملاسه که درخت خشک از بودی چی قطع میکنه؟ اصل گپ از این قرار است که در مکتب قریه یک کتابخانه جور میشه. باز برای ساختن انواری از او چوب کار است. این آلوقه پیسه پیش بچه ها نمانده که از بازار بخرن. والله ملاسه، ما خب پیشتر هم گفتم که خودت رئیس شورا هستی و حق داری که اجازه بدی. اینال یک گپ دیگه در دلم گشت که همین جنگل خوب مردم تعلق داره. مگه مسئولیت ساختن انواری در گردن اداره مکتب و مدیریت معارف است که نخت بخرن. گپ سرورخان به جای است ملاسه، این کار حکومتی است. شمس و دیگه بچه ها کدام مسئولیت نداره. صحیح است که این مسئولیت از اداره مکتب است. مگم شمس که یکم صنفی دیگه خود داوطلبانه در جمع کردن پیسه و کتاب از مردم بسیار تپ و تلاش کردن. حال قصد دارند که بدون کمک معارف کتابخانه را افتتاح کنند. این حال باید است که اجازه بتیم برش. صحیح است ملاسه، اگه خودتو دیگه نفرای شورا رضایت دارین از سون ما هم اجازه ده اجازه است. جزاک الله. ما هم به این شرط اجازه میتون برش
که در بهار به عوض درخت خشک یک نهال تازه بشانه. شاباس دخترک، نامک چیست؟ من مینه نام دارم معلم صاحب رئی. حال یادم آمد تو خود شاگرد ما بودی. دقیقه وقتا چطور که مکتب نمی آمدی؟ ایر از ما پرسان که معلم صاحب، چرا که می نرم از مکتب ما نکده بودم. آقایم راست میگه، اگر مرا میمون خامخا غیرحاضری نمیکردم. نه حالا برام اجازه داد که مکتب بیایم. برو، خوب شد که آمدی. انال سرگرم سبقایت باش. تا چند قاید پیش ما با فایده درس و تعلیم نمیفهمیدم، مگم بعد از ناجوری مینه قدرش فهمیدم و حال مینه را پس در مکتب آوردم. بسیار کار نیک کردی مجید بیادر. باش که ما حاضریش ببینم. اوه، غیر حاضریش بیخی زیاد است. غیر از این که دمو صنف خود به حساب سامی بشینه دیگه چاره نداره. خیر است معلم صاحب، امتحان مینرم دیگه هم صنفی هاشوره بگی که در صنف بالاتر بره. خفه نشی مجید بیادر، اگه چاره می داشت حاجت عذر تو نبود. امتحانش می گرفتیم. مگه مال غیر حاضری کرده و سبقا پس مانده. اما تو نیست مینه؟ دم ققایتایی که مکتب نامدی سبقایت خواندی یا نه؟ یک کمک خواندیم معلم صاحب، بابایم برام معلم خانگی گرفته بود. خیر باشه. انال من برات میگم که هم سبقای صنف تیر شده تا بخوان و هم برای صنف نو بخیر تیاری بگی. اما تو میکنم، اگر نه از کل صنفیم که پس میمانم. معلم صاحب رحیم بیغم باش، بیاد معلم خانگی هم گرفتیم برش. عجب کار کردی، چرا که درس و تعلیم برای کلگی ضرور است، خصوصا برای دخترها. فردل خان و کریم خان، اردوتون مانده نباشین. زنده باش. این پیسه که قرض دارن بگیرین که دیگه حوصله زنگ زدن و پیشان تیشیتان ندارم. صدقه ترشی و آچارتان شام. زنده خوب باشی نازه، تو خو هیچ چیز نمیدیدی، حالا چی تو سل میکنی و چشمای لق لق برآمده. و صدقه چشمای لق و شیشتن جقت شام که کتی پردل پیسه دوستشتی. چشمای ما از دیدن نمانده بود، از مجبوریت قصداری و کار کرده بودم. کریم راست میگه نازه، این چی رقم سر بود و گل بیادر؟ او صدقه گل بیادر و بلبل بیادر و سنبل بیادر شام. تو کریم نادیده و نوکیسه بودین، پیسه قرض گفته دیوانیم کرده بودین. تو خوب بیخی زاره ترق بودی، مجبور کمی کار کردم، اگر نه چشمان جور بود. یارو ناظر زنده خوب باشی، من که میبینم از خوب آدم های نامدار کده کلید کار میکنه. ما صدقه کلیم شام معلومدار که کار میکنه، اگر می کار نمیکدم حالا از نادیدگی سر مریضه کده و دولو سالی کچم میکدیم. اگه در همی کسب دوام بیتی پیسه دار میشی و گل بیادر، فکرت هست؟ برو صدقه فکر و ذکرت شام پردل. بابی قصاب اولو سالی میگو باز مودر آزمودن قطعات. من با این رقم جاغور تو و کریم امتحان کردم. دو پر آدم ها نیستین، جاغور و ماغور ندارین. عجب آدم استی ناظر، ما دکان کردیم که یک چیز نخته در دست ما بیاید. اگه این رقم تو آره هر کی بیاید و قرض ببره و دوپگی کنه کبی ما روده میشه او جانه بیاده. راست میگه او بیاده. برو صدقه روده و لوچکت شام کرین. پیش من ناکام شدین، دیگه دو عمر شما گسنا نی قرض میبرم نی دست. دروازه حولی خوب باز شد. تو باش که ببینم کی هست. اوهو شکیبا تو هستی؟ اما تو یک راز بیا در کارخانه. سعید خاله شازیه، این آمدم. السلام علیکم. و علیکم سلام شکیبا، بیا خوش آمدی. خوش باشی، شکر که خودت در کارخانه هستی. ایله چطور شد که بعد از وقتا سن خانه ما آمدی؟ انشالله که خیریت خوب باشه. خیر و خیرت است. روب خریدن آمدیم. در خانه ما یک قاشق روب نبود که در دیگ بردیم. سعیس برات میتم. راستی که در سبقای پانتون چطور هستی؟ در کجا رساندیش بخیر؟ شکر خوب هستم.
گفته یگان تو دم غنیمت گفته تیر میشه. خب شکر امی که جانت جور است. خدا دایم همو تو داشته باشید. آمین. دعای شما دوستا که باشه انشالله در زندگی کامیاب میشم. اگر راست بگویم مام در این وقتا بسیار خوش هستم که مینگک باز مکتب میره. چرا؟ مینه در روزا مکتب نمیرفت؟ نه به خدا مجید از مکتب رفتن منع کرده بودش. میگفت که رفتن دخترها به مکتب شرم است. خی مجید کاکا حالا چطور اجازه دادش که مینه مکتب بره؟ چی بگویم؟ کارای مجید کلش سرچپه است دیگه. تا که بروی نخورد در مکتب رفتن مینه راضی نشد. چی رقم داری خورد خاله شازیه؟ تو قصه کنی؟ اتو بود که چند روز پیش مینه بسیار سخت ناجور شده بود. باز مجید پیش دکتر بردش. میخواست که از دواخانه والا دوایش به نوبت بخره. با خیالم که دواخانه والا کتش دوا کده و گفتیش در نوبت استاد شو. مجید هم قارش آمده به عوض که نقصه مینه را بگیرن نقصه کدام دیگر ورداشته و دوایش خریده. نزدیک مانده بود که دخترکم بمره. خو ای تو گپ بوده. خیلی خوب شد که بخیر تیر شد و کاکا مجید گناه خود فهمید. راستی مینه کجاست که ببینمش؟ که آقای خود مکتب رفته. باش که چطور میشه میگیرنش یا نه؟ اینه شکر کوزیم خوب شد. این حالا دیگه میرم به خیرسون خانه. خیلی از خیرت که امو جامعه برمه بتی که من کوزی خدا پر کنم که سرم ناوقت میشه. اینه بیگی آتفه خور صدقی سرت بیگی زنده باشی. آتفه خور اونو زن کسونی چشما میایه بخیالم که نرگس است. نام خدا چقدر چشمای تیز است. من خواهی دیدمش که نرگس است. السلام علیکم. مانده نباشین کارا. وعلیکم السلام. زنده باشی نرگس. نرگس خور چطور که سونه چشم آمدی؟ انشالله خیریت خواهد. خیر و خیریت است. اگر راست بگویم من میخوایم که از جمع زنای یک اتحادیه یا شورا بسازم. از همین خاطر قریه دی بالا آمدم که خبرتان کنم. چی رقم اتحادیه جور میکنی نرگس خور؟ من خود چی دارم نفهمیدم. آتفه راست میگه. ما هم در سر و بر گپت صحیح نرسیدم. میخوایم از هر قریه یک زن به حیث نماینده انتخاب کنم. از همین خاطر اینجا آمدیم. نرگس خور یک گپ ازت پرسان کنم خفه خو نمیشی؟ چرا خفه شوم فاطمه؟ هزار کرت خو پرسان کو. چرا که در پرسان کردن عیب نیست، در نفهمیدن عیب است. همین فایده اتحادیه به زنای قریه جات چی است؟ فایده شمیست که در هر قریه اگر کدام مشکل پیدا میشه باز نماینده امو قریه میتونه مشکلشان در اتحادیه بگویه. باز به دست جمعی راه حلش پیدا میکنیم. خب بسیار کار نیک است. براستی هم که کار خیر است. مگم علا والم که تو در جمع کردن زنای قریه جات کامیاب شوی.